Jealousy. Budu budu. تو به پشتم شلی کردی آقا. این فیلم سینمایی از یکی از پشت به یکی شلیک میکنه، تیر میخوره توی کمرش نه توی باسنش که تو میگی تو به پشتم شلیک کردی آقا. این فکر کنم بچه یه کرمی تو ماهتتش داره، وقتی حرف میزنه خیلی ورج و ورجه میکنه. به خداوندی خدا اشکمو در آورد. خداوندا پروردگارا به من صبری بده، به من طاعتی فرما که با دیدن این ویدیو، این شخص، این دختر امشب رو سکته نکنم. هنوز کلی آرزو دارم، هنوز کلی امید دارم، هنوز باید بچه‌هامو ببینم. پروردگارا، رب العالمین، خداوند یوسف، خداوند یعقوب، خداوند همه جک و جونورای روی زمین، به من صبر بده، به من طاعتی فرما، آرامشی به من القا کن که با دیدن این دختر من سکته نکنم. سلام خدمت شما همه دوستان عزیز، من پاشا تیجی هستم در خدمت شما با اسطوره سم اینستاگرام، یک دختر خانم ایرانی که جدیداً شکفته و حرفا و پندرزهایی رو میگه که خدایا به من صبر بده تا آخر ویدیو. حالا میریم با هم دیگه میبینیم کاراشو، حرفاشو، پنداشو، حالا خودتون میریم میبینیم. قبل اینکه این ویدیو رو ببینید لطفا کانال من سابسکرایب کن، اون زنگوله بغلش هم روشن کن، ویدیو رو هم لایک و کامنت کن، آیدی اینستاگرام هم بالا میاد اونجا منو فالو کن. بریم ببینیم دختر خانم چیکار میکنه. Are you ready؟ تو به پشتم شلی کردی، توقع داشتی من سقوط کنم، اما من نیمخیز رفتم، رسیدم به 200K. 200K مبارک. تو به پشتم شلیک کردی. حالا توی فیلم ها بچه ها این آقا این فیلم سینمایی، وقتی از یکی از پشت به یکی شلیک میکنن تیر میخوره توی کمرش نه توی باسنش که تو میگی تو به پشتم شلیک کردی. آخه این فلسفه فیلم سازی تو حلقم، یعنی اینجوری فلسفه فیلم سازی تو حلقم. تو به پشتم شلیک کردی، یه بار دیگه بدیم پشتشو ببینیم. داشتم شلیک کردی، توقع داشتی من سقوط کنم، اما من نیمخیز من حاضر بودم کل اینجا رو وسط شخم بزنم، درو بزنم، اما تو هیچ کدوم از اینا رو ندیدی و رفتی. من الله اکبر، این همه جلال الله. مگه تو تراکتوری؟ مگه تو چیستی که اینجا رو شخم؟ اصلا آقا از اینا گذشته، این چه فلسفه ای بود؟ تو به خاطر یه پسر آقا شنیدیم لیلی و مجنون میرن کوه میکنن، تو دیگه میای شخ میزنی؟ خدا همون ریشاتو از بیخ شخ بزنه تو. اینا از کجا پیدا میشن؟ خب چی شد؟ قبلی چی شد؟ ولش کن، ساتو سبه وله میکروفونو بره، کاراتو خوششنه اما در نایی فاتی خلو چله بودو برس، میتونی بودو برس. Jealous. ناف نیویورک اینو دید، خدافظی کرد از رپ خونی، از خوانندگی، از زندگی کردن. چه کار میکنی تو دختر؟ چه کار داری میکنی تو با ما؟ دو برست میتونی. امروز بچه اومد بهم گفتش که کی میخوای منو بالاخره به دنیا بیاری. بهش گفتم نه من بلوندم، نه دلبری کردم بلدم، نه مخ پدرتو فعلا زدم، پس فعلا کنسلی. اونم گریه کرد و رفت، خیلی ناراحت شدم. امروز بچه بهم گفتش که کی خدایا خدایا اینا بچه چجوری معروف میشن؟ اینا چجوری به شهرت میرسن؟ اصلا سیستم و الگوریتم اینستاگرامو من نمیدونم، اونی که الگوریتم اصلا قاطی کردم، من اصلا قاطی کردم. من کجام؟ ایجا کجاست؟ این چیه؟ این دراز قرمز چیه؟ شما کی هستید اصلا؟
شماها که هستید، شما همین تقصیر شماست، همین بیننده ها شمایی که دارید نگاه میکنید تقصیر خود شماست، تقصیر خود شماست که اینا رو معروف میکنید. آقا اینا چیه؟ ما اینجا، آقا ما داریم اینجا زحمت میکشیم، تو نمیدونی چه بلایی سر ما اومده. ما کلی بحثای علمی میگیم، کلی نظرهای سنجیده میدیم، اون وقت یک دختر با همچی ویدیویی میاد معروف میشه. ما باید جشن هزارتایی شدن اونو جشن بگیریم. او الان شده چقدر؟ او الان شده 200,000 فالوور. به کجا داریم میریم؟ سیستم کجا؟ خیلی ناراحت شدم. از سکوتم بترس، بوی پایان تو میده. به خداوندی خدا اشکمو در آورد. بله مادی، از سکوتم میخواستی عنکبوت بشی و دور من تار بپیچی، اما نمیدونستی من خود روتیلم. من رای روانی شدم، من پاشا تیشه همینجا اعلام میکنم من دیوانه شدم، یکی بیاد زنگ بزنه این بخشای روانی بیاد منو دستگیر کنم، اینجوری میبندن با پارچه سفید میبنن، یکی بیاد منو ببره، نمیدونم گدیه کنم اشک بریزم با این تولید محتوا. بچا 14,000 تا لایک خورده، 1,000,000 تا ویو خورده، اون وقت ما ویدیو میسازیم، کلی وقت میذاریم، ریاکشن میریم از موزیک لئو امزار اینا میذاریم، اون وقت ما التماس میکنیم شاید 100 تا لایک بخوریم. این میشه این مشکل ما همینجاست، این که ما فارسی زبون ها هنوز توی کشورهای جهان سوم به حساب میاد، ما همینه دست قاضی ام. چی دارم میگم من؟ چی دارم میگم؟ قاطی کردم. بریم بعدی. خب اینا رو دیدیم، این پندش هم دیدیم، این اندرزش هم دیدیم. آ این اگه بین من تو چیزی به پشتم شلی رفیق، اگه بین من تو چیزی به هم بخوره اون استکانه، اونم برای سلامتیت بفرست برای رفیقه. فکر کنم بچه یه کرمی تو ماهتتش داره، وقتی حرف میزنه خیلی ورج و ورجه میکنه، مثلا رفیق این که اینجوری شد این داستانش اینه، این فکر کنم کرمی واقعا توی ماهتتش داره، نمیتونه یه جا بشینه، ولی اون گذشته حرف خوبی زد رفیق. این ویدیو رو بفرست واسه رفیقت، بهش نشون بده که چقدر پای رفاقتش هستی، چقدر دوستش داری، چقدر واسهش ارزش قائلی. شلی کردی، توقع داشتی من حاضر کردی. خب سلطان این دفعه خارجی بریم. او خارجی. Do you love me? Do you, do you? Do you need me? Do you, do you? Do you touch me? Do you, do you? Do you, do you? Do you, do you? حریف نداری خدافه.